در اقدام دیگری که معاویه می کند و خلاف پیمان صلح برای فرزند نابکار خود به عنوان ولیعهد و خلیفه آینده بیعت می گیرد که این حادثه در دوره امامت امام حسین علیه السلام اتفاق افتاده. منتها معاویه نمیدانست چگونه این مهم رو عملی کنه. قصد داشت که یزید رو به عنوان جانشین خود به عالم اسلام تحمیل کنه. همونطور که عرض کردیم وجود مقدس امام حسن علیه السلام رو مانع بزرگی میدانست، امام رو به شهادت رسانده بود، اما چگونه میتواند فرزند نابکار خود رو به عالم اسلام تحمیل کنه و صحابه پیغمبر سکوت بکنن و در مقابل اون نایستن و یا سایر مردم نپذیرند، برای معاویه معضلی شده بود. این مشکل رو مغیره ابن شعبه ثقفی لعنه الله حاکم او در کوفه حل کرد. داریم که معاویه قصد داشت مغیره را از حکومت کوفه بردارد و عبدالله ابن عامر ابن کریز پسردایی عثمان و از خویشان خود رو فرمانروای کوفه کنه و این خبر پیچیده بود و مردم هم مغیره رو تحویل نمی گرفتن و منتظر حاکم جدید بودن. مغیره برای حفظ چند روزه حکومت خود در کوفه برمیخیزد و به شام میره و با معاویه دیداری میکنه. حالا نقل ها متفاوته، برخی گفتن با خود یزید دیدار کرد و بعد نزد معاویه رفت. آن گونه که از مجموع این روایات برمی آید، مغیره به معاویه میگوید که همه اصحاب و یاران سرشناس پیغمبر از دنیا رفتند و فرزندان اونها جای اونها رو پر کردند. معاویه پرسید منظورت چیست؟ گفت تو هم چند روز دیگر خواهی مرد و باید جای تو پر شه و نام تو باقی بمانه. معاویه گفت چگونه چنین خواهد شد؟ گفت یزید رو به عنوان جانشین خود ولیعهد خویش و خلیفه آینده معرفی کن. معاویه پرسید چنین امری چگونه ممکن است و چطور می شود اون رو در عالم اسلام جا انداخت؟ مغیره گفت عالم اسلام چشمش به کوفه و بعد از کوفه به بصره است. اگر این دو شهر بیعت کنند بقیه عالم اسلام سر تسلیم فرود خواهد آورد و من می توانم بیعت مردم کوفه رو تضمین کنم. معاویه گفت که خب در این مهم کوتاهی نکن و اقدام کن. او گفت که من دیگه مسئولیتی ندارم و بناست حاکم جدیدی برای کوفه بیاد، که معاویه گفت برو که تا پایان عمرت تو فرمان روایی کوفه رو خواهی داشت. مغیره وقتی از نزد معاویه بیرون آمد به غلام خود گفت که پای معاویه رو در رکابی قرار دادم که جز با ریختن خونهای فراوان فرود از این مرکب میسر نیست. مغیره به کوفه آمد، اشراف قبایل کوفه رو جمع کرد و با دادن رشوه‌ای بالغ بر 30,000 درهم به هر کدام اونها رو راضی و قانع کرد که ولایت عهدی یزید رو بپذیرند و افراد قبایل خود رو هم به بیعت با یزید وادارند و این مسئله عملی شد و مردم کوفه با رشوه هایی که سران اونها گرفته بودند یزید رو به عنوان ولیعهد به رسمیت شناختند. مغیره هیئتی مرکب از شماری از بزرگان کوفه رو به سرپرستی فرزند خود نزد معاویه فرستاد تا گزارش عملکرد خود رو بدهند. جالب اینجاست که معاویه وقتی این اشراف و سرشناسان کوفه رو دید که با یزید به عنوان ولیعهد بیعت کردن، شگفت زده شد. فرزند مغیره رو در خلوت خواست و به طوری که تاریخ ثبت کرده از او پرسید پدرت دین این مردم رو به چند خرید که حاضر شدن با یزید به عنوان ولیعهد بیعت کنند؟ پسر مغیره گفت نفری 30,000 درهم. معاویه گفت خوب ارزان خریده است
و بعد که خیالش از کوفه آسوده شد به زیاد بن ابیه فرمانروای بصره نوشت که او هم بیعت مردم بصره رو بگیره. زیاد بن ابیه کسی بود که قبلا در حکومت امیرالمومنین علیه السلام فرمانروای فارس و قائم مقام فرمانروای بصره بود و حاضر به بیعت با معاویه بعد از صلح امام حسن علیه السلام نبود که معاویه هم فرزندان او رو گروگان گرفته بود و بعد که مغیرة ابن شعبه دوست زیاد بن ابیه او رو مجاب کرد که از مخالفت با معاویه دست برداره و نزد معاویه بیاد، قبول کرد و معاویه هم برای اینکه او رو از این سابقه سیاه یعنی حرامزادگی بیرون بیاره، چون به او زیاد بن ابیه میگفتن، زیاد فرزند پدرش که پدر او معلوم نبود، در یک جلسه زشت و مبتذلی شهودی رو فرا خواند که شهادت داده شد زیاد فرزند ابو سفیان و برادر معاویه است و لذا از این به بعد او رو زیاد بن ابی سفیان خطاب می‌کردند و او رو فرمانروای بصره هم کرد. زیاد بن ابی برای محکم کردن کار حکومت معاویه که حالا فکر کرده بود چه افتخاری نصیب او شده، او رو فرزند ابو سفیان خواندند، از هیچ جنایتی دریغ نکرد و با کشتارها و سختگیری‌های فراوان بصره و نیمی از ایران که تابع بصره بود رو برای او محکم کرده بود. با این حال زیاد بن ابیه وقتی فرمان معاویه رو شنید به او پیغام داد چگونه میتوان برای یزیدی که علنا شراب می نوشد و لباسهای رنگارنگ می پوشه و وقت خود رو با کنیزکان آوازخوان می گذراند و با سگها و بوزینه ها بازی می کند، به عنوان ولیعهد بیعت گرفت، در حالی که در بین مردم حسین ابن علی علیهم السلام، عبدالله ابن عمر ابن خطاب، عبدالله ابن زبیر و امثال اونها حضور دارند. منتها به معاویه پیشنهاد کرده بود که من توصیه میکنم برای مدتی یزید رو وادار که از این کارهای خلاف شرع دست برداره و مجاور مسجد بشه، مردم ببینن 2 رکعت نمازی میخواند، قرآنی به دست میگیره، تا بتوان مردم رو مجاب کرد که با یزید به عنوان ولیعهد بیعت کنند. معاویه وقتی این پیغام رو شنید به شدت به او حمله کرد و عنوان کرد که او دنبال قدرت بعد از منه، اگر بیعت مردم بصره رو نگیرد او رو به همان نسب ناپاک خود یعنی زیاد بن ابیه باز خواهد گردان. و زیاد بن ابیه هم با زور از مردم بصره بیعت گرفت. با بیعت مردم کوفه و بصره بقیه عالم اسلام هم خلافت آینده یزید و ولایت عهدی او رو به رسمیت شناختند و بیعت کردند. فقط 4 نفر از بیعت سر باز زدند که امام حسین علیه السلام، عبدالله ابن زبیر، عبدالله ابن عمر ابن خطاب و عبدالرحمن ابن ابی بکر بودند که معاویه لعنه الله در سفری که برای حج به سوی مدینه آمده بود با اینها دیداری داره و از اونها میخواهد که با یزید بیعت کنن، به خصوص با امام حسین علیه السلام صحبت داره که اونجا امام حسین علیه السلام با کلام بسیار محکمی در عدم صلاحیت یزید به خاطر فسق و فجور و ناپاکی او برای این امر تأکید میکنه و ضمن رد درخواست معاویه او رو از اینکه بخواهد چنین کسی رو بر عالم اسلام حاکم کنه برحذر می‌دارد.